چطورید بچه‌ها؟ خوش اومدید به یه ویدیو آشغال ترین‌های دیگه از تابستون تموم شد، 2 هفته نگذشته و من این ویدیو رو دارم رکورد میکنم. باور نکردنی، یعنی همه چیز 3 ماه عقب نیفتاده. به خاطر اینکه اونقدر چیزها عقب نیفتاده نیاز به توضیح خاصی نیست، به جز اینکه یک مقدار اینطوری بودم بذار فرمول این آشغال ترین‌ها رو این یه بار عوض کنم ببینم چقدر فرق میکنه. به خاطر اینکه فرست ایمپرشن ها همشون هیوی اسپویلرن و با مد نظر گرفتن اینکه شما اثر رو تجربه کردید اون ویدیو رو درست میکنم تا سراغشون برید. اینطوری بودم که اوکی آشغال ترین‌ها میتونه اینطوری باشه که آقا مثلا چند تا چیزایی که مای فیوریت، یعنی من خیلی دوست داشتم، با یک سری چیزایی که معرفی میکنم اثرهای خوبی ان، لذت بردم، یا تو همون فاز آنریبل منشن. اینطوری نیستش که مثلا تمام چیزایی که قرار اسم برم و دوست داشتم اونا رو همون اول میگم، بعد اسم چیزایی که خوشم اومده یا لذت بردم اون وقتی که گذاشتم هدر نرفته یا حتما پیشنهاد میکنم به آدم به خصوصش یا همه اونا رو میگم. به محض اینکه ببینم این فرمول کار نمیکنه دوباره عوضش میکنم. منتها به خاطر اینکه آشغال ترین‌ها ویدئویی که فصلیان هر 3 ماه یه بار میان، اینکه من دقیقاً چیکار کنمشون چیکار نکنمشون میدونید هی 3 ماه یه بار اون تغییر رو به خودش میبینه. یه نفر بره مثلا 2 تا ویدیو قبلی رو ببینه میبینه کیفیت چقدر شطرنجیه، چقدر مثلا داغون همه چی، الان مثلا چقدر فلان چیزا بهتره، برعکس صدا بده یا چه میدونم یه چیز دیگه بده. اگه این سری ویدیو آشغال ترین‌ها رو دوست دارید پیشنهاد میکنم بهتون که ویدیو رو ببینید، کامنت کنید که آقا من کجا رو میتونم فیکس کنم، کجا رو نمیتونم فیکس کنم. و یه چیز دیگه ای که شاید نیاز باشه توضیح بدم، یه تیکر میتونید رد کنید، تمام ویدیو چیز داره، سگمنت بندی داره. در رابطه با زمستونه، من ویدیو زمستون و یه سریشون رو کنسل کردم، شاید تو همین ویدیو راجع بهشون صحبت کنم، میذارم پارت آخرش اگه بخوام صحبت کنم. حالا به خاطر چی؟ به خاطر اینکه من اینطوری بودم اوکی من الان قرار نیست آشغال ترین‌های زمستون رو دوباره رکورد کنم، ولی فرست ایمپرشناشون یه سریشون رو دارم رکورد میکنم، هی تو هر کدوم تیکه انگار کدگذاری شده دارم توضیح میدم که آقا چی شد فلان ویدیو کنسل شد، چرا ممکنه راجع به فیلم فایت کلاب مثلا من دیگه صحبت نکنم و کلا کنسلش کردم. من زمستون یکی از شلوغ‌ترین فصل‌ها بود توی 2 سال اخیر برای من، اگه اشتباه نکنم خیلی اثرهای خوبی رو تجربه کردم کلا، و این شلوغ شدن موجب شد که من نرسم راجع به همه چی صحبت کنم. 32 تا اثر مختلف، انیمه باشه، سریال باشه، فیلم باشه، گیم باشه، راجبشون صحبت نکردم. من به مرور دارم اونا رو اوکی میکنم. همین الان که دارم این ویدیو رو رکورد میکنم 6 تا متن آماده دارم، مثلا نشستم وایسامو گوش دادم، حرفای اون موقع چیزایی که تو ذهنم بوده رو گوش دادم. دیگه عملا فرست ایمپرشن نیست، تجربه من بعد 2-3 فصل از اون اثر و چیزایی که یادم مونده، حالا با چاشنی که اون موقع چه حسی داشتم به نسبت چیزایی که نوشتم. خب چون همیشه حالت یه چرک نویس استوری داره، اونا رو ترتمیز کردم. الان آماده است که ببینم اوکی آقا من مثلا اوکی این ویدیو رو من میتونم همین الان رکورد کنم، اوکی، ولی رکورد نشده هنوز. 7-8 تا ویدیو الان اونطوری آماده است، چند تاشون کنسل شده، پس اونا رو احتمالاً آخر این ویدیو راجع بهشون صحبت کنم. امیدوارم ویدیو کوتاهی باشه. حس میکنم از اول میخواستم آشغال ترین‌ها به همچین سمتی بیاد، یعنی من راجع به همه اون اثرا صحبت کردم، آنالیز میخواد باشه، فرست ایمپرشن باشه، آشغال متر باشه، هر چی میخواد باشه تو چنل هست که اوکی الان کامل نیست، فقط فرست ایمپرشنه، ولی بعضی موقع دیگه فرست ایمپرشن هم 4 ساعت 5 ساعت صحبت کردم. هر فصلم یه بار میام میگم که آقا این اثرا رو من بیشتر دوست داشتم، چه به حالت معرفی طور مثلا راجبشون صحبت میکنم یا 4 خط بیشتر، چون اونقدر یا اونطور که باید فکر نشده دارم عمل میکنم و این سیستم رو یه مقدار عوض میکنم. مثلا قبلا اینطور که 15 تا چیزایی که دوست داشتم 15 تا نمیشه، اشکال نداره 10 تا، من زوری نمیام 15 تا رو پر کنم. این فصل اومدم دیدم واقعا فیوریتام خیلی کمه، خیلی چیزا بوده که لذت بردم ولی فیوریت یعنی اصلا بگم آقا ولش کن، من لحظه ای نبوده که خسته بشم این اصلا یا بخوام دراپش کنم یا هر چی، کم بودن. اینطوری بودم که بذار ببینم خب من میتونم فیوریتام بگم ولی اون اثرام خوب بودن دیگه، بهشون اشاره کنم چجوری اشاره کنم؟ بخوام الان 20 آنریبل منشن بذارم نمیشه که. اول اومده بودم مثلا اینطوری کرده بودم که اوکی 3 تا آنریبل منشن از فیلم و سریالا، انیمه، گیم، و اینطوری بودم که نه، میگم آقا این 5 تا فیوریت همه. بگم یه مقدار با این سیستم درگیرم ولی هی دارم سعی میکنم که یه استپ حالا بیارمش جلو. اینا تمام اثرایی که من تجربه کردم رو صفحه میذارم، میشینید ببینید توی فصل تابستون. یک سری اثرا رو نمیذارم ولی احتمالاً دیده باشید که مثلا توییتر یا تلگرام راجبش
راجبشون صحبت کردم، به خاطر اینه که من در حال دوباره تجربه کردن اینا بودم یا تموم کردنشون، به خاطر اینکه آنگوینگ بودم، قبلا دراپ کردم یا تازه شروع کردم و ترجیح میدم راجبشون صحبتی نکنم، اینجوری باشم که نه. و دیگه دارم سعی میکنم که الان مثلا میگم من همین دیشب فیلم توکیو استوری اوزو رو دیدیم و فوق‌العاده بود، ولی راجبش صحبت نمی‌کنم به خاطر اینکه من تو پاییز این فیلمو دیدم و رفت 3 ماه دیگه. قبلا چیز می‌کردم، مثلا اینطوری بودم که 2 هفته اول پاییز مثلا شاید هنوز داغ بودم، داشتم این اثر رو تجربه می‌کردم، اینطوری بودم اینا رو همون تو تابستون جا میدم چون هنوز ویدیوشو رکورد نکردم. الان میتونم تو استوری جا بدم ولی نه، میره برای پاییز فرست ایمپرشنشو، ولی اونقدر تأخیر نخواهد افتاد، خواهید دید به زودی. یه چیز دیگه هم که نوشتم، اینم همون اول میگم، ممکنه یک سری چیزا رو جا انداخته باشم که البته اگه انداختم پس اهمیتی نداره، مثل این فیلم سکنسان. این فیلم سکنسان خیلی مورد جالبیه، من نمیدونم چه اتفاق افتاده. تو یک بازی زمانی خیلی کوتاه من 20 تا ویدیو پشت سرم رکورد کردم، بعد همه اینا رو بعد ادیت می‌کردم. کمکم گرفتم، یعنی ترنم کمکم کرد، هانیه کمکم کرد و ایلیا. به ایلیا که اصلا پریمیرم داشتم یاد میدادم جدا اینکه پولم میدادم. اینطوری بودم که اوکی، یعنی قشنگ بعد شیت درست میکردم که من این ویدیو رو گم نکنم، راجع به چیا باید صحبت کنم، هر روز تیک بزنم اینو رکورد کردم ولی آپلود نکردم، اینو رکورد کردم ادیت نکردم، اینو متنش رو اوکی کردم. این فیلم سکنسانو تامنیلش رو من اوکی کردم، یادم رکورد کردم ولی نه فوتیج رکوردش هست، نه ادیت شدهش هست، نه متنش هست. چرا نیست؟ چون من همین الان مثلا ویدیو که آپلود میشه یا مثلا ادیت که میشه، مثلا گذاشتم گوگل درایو، خیالم راحته که تمومه، شاید احمقانه باشه، بعضی موقع هم به ضررم میشه، پاک میکنم اینجوری هم که متنشو خب دیگه نیاز ندارم چون رکورد کردم. خب ادیت کردم دیگه، فوتیج اصلی نیاز ندارم، خب آپلود شد، همینم نیاز ندارم چون تو هاردم اونقدر جا ندارم. حالا بهونه هم بعضی موقع اونقدر چیز نیست، ولی مثلا اینجوری هم که بذار جمع و جور باشه، بدونم چند تا کار قرار بکنم، 500 تا کار در اصل رو سرم نریخته، 20 تا ویدیو زمستونه اونا رو رکورد کنم تمام. ولی آره یه چیز مثل این فیلم سکنسان هم که جا افتاده چیکارش کنم؟ حالا اونقدر اهمیتی نداره، بازی خوبی هم نبود و کل ویدیو مثلا این بود که انقدر برگشتید گفتید این underratedه که overratedه، به خاطر اینکه ارزش اون تایتل نداره. underrated hidden gem، بهترین تو تراورسال، حالا به خصوص سکنسان، چون حالا بحثش اینجا باز نمی کنم، ولی بریم سراغ چیزایی که من دوست داشتم دیگه تابستون. انجلز اگ شاید مثال احمقانه‌ای به نظر بیاد الان، ولی تو ذهنم به نظر اوکی حداقل. من همین دیروز ویدیو گذاشتم که آقا نفرین و محبت اسپایدرمن 2، خب گیمی که من اصلا دوست نداشتم. بعد یه عزیز کامنت گذاشت که این که تو میگی نیویورک مثلا بورینگه، نظر شخصیت هم حتی نیست، حالا اونش کاری ندارم، ولی این بخش نیویورک بورینگه رو من اینطوری بودم که ببین نیویورک همینطوری بورینگه، سلیقه اصلا تو بگو بهترین آرکیتکچر داره، بهترین شهر، این وایبو داره، اینطوری اونطوری، واسه من بورینگه. ولی هنوز تو خیلی میتونی هنرمندانه اون چیز رو پورتری کنی یا به شکلی درش بیاری که جذاب باشه. خب انجلز اگ همینه، همین یه تیکه آخری که میگم. از دور کسی بخواد بهت بگه اینطوری که داستان نوحه و تو اینطوری که داستان نوح من 1000 بار شنیدم، خب فیلم مزخرفی که غربی‌ها ساختن دیدم، اینو دیدم، اونو دیدم، مثلا خودم خوندم، تک تک دیتیلاشو میدونم، پس چیه این اثر باعث میشه من بخوام سراغش برم؟ اصلا این شکل از هنرمندانه روایت کردن این داستان، اینطور کنار هم قرار دادن این چیزها، اصلا جدای از تمش، جدای از این که داستان نوح چی نیست، این فریم اینجا این معنی رو میده، اون حسی که داره، اون وایبی که داره فوق‌العاده است. انگار یک چیز انشینت رها شده پیدا کردم که با برداشتنش قراره همه چی رو سرم تخریب شه و اصلا دلتون بخواد هنوز بعد این همه سال تئوری هست، آنالیز هست، ساعتها راجع بهش صحبت میشه و در نهایت اوکی به نظرم اگه برید نگاه کنید و خوشتون نیاد، ولی یک تجربه خیلی مهم و عزیزی بود که من بازم سراغش خواهم رفت. اصلا نمیدونم دقیق نمیدونم چطوری واسهتون تعریفش کنم که توی اصلا ویدیو فرست پیشنم همینو گفتم، یک پیشفرض بدی رو بهتون ندم که با یک دیدگاه به خصوص سراغش برید و اون لذتی که باید رو نبرید، به خاطر اینکه یک تصور دیگه ازش داشتید و فکر می‌کردید قراره یه چیز دیگه بهتون ارائه بده. از اون اثری که هرچی کمتر راجع بهش صحبت بشه بهتره، که
یه ذره یه جوریه، چون خیلی اثر هستش که تو صنعت‌های مختلف انیمه باشه، ویدیو گیم باشه، یعنی اصلا هرچی کمتر بگی بهتره. نه به خاطر اینکه مثل اونجرز میمونه و مثلا چه بدونم اون یه سکانس رو مثلا دیده باشی کل لذتش از بین رفته، به خاطر اینکه تجربه خیلی خاصیه که فقط همینجوری باید یهو بری سراغش، مگر نه قرار نیست من برات پیش زمینه بچینم و بهت بگم این کارو میکنه اون کارو میکنه لذت بخش‌تر یا خفن‌تر بشه، چون ممکنه دنبال اون کلیدواژه‌هایی بگردی که من بهت گفتم و نه دیگه. آره انجزایی یکی از چیزایی که دوست دارم. خوشحالم که ویدیو فرست ایمپرشنشو دادم. اوه گاد نیازی 30 دقیقه اینجا بیشتر توضیح بدم. پیشنهاد میکنم اگه اصلا تجربه کردید برید فرست ایمپرشن منم ببینید چقدر بیشتر یا چه شکلی من راجع بهش صحبت کردم و چه برداشتایی من ازش داشتم. بریم سراغ اثر بعدی. گاد انیمه میلنیوم اکترس. به ساتوشی کون علاقه دارید؟ تو زندگیتون پرفکت بلو یا پاپریکا دیدید؟ دنبال انیمه سینمایی هستید که به یه شکل خاصی بخواد تاریخ سینمای ژاپن یا یک روایت رو تو 1000 روایت قرار بده؟ میلنیوم اکترس برای شماست. به طرز خیلی متفاوتی تجربه این اثر واسه من جذاب بود. خیلی میشه ساده برخورد کرد باهاش، خیلی پیچیده میشه باهاش برخورد کرد، میشه استادیش کرد، میشه خیلی ساده گفت که آقا این هیچی نیست، صرفا یه مش رفرنس، هر شاتی که تو داری میبینی رفرنس یک بخشی از تاریخ سینمای ژاپنه، ولی این شکلی که اثر خودش رو جلو میبره و در نهایت میاد میگه که اون مسیر مهمه، همه چی در رابطه با مسیره، که من اکثرا از داستان اینجوری خوشم نمیاد، نه به خاطر اینکه همه چی در رابطه با مسیر نیست و در رابطه با هدفه، به خاطر اینکه واقعا بد در میارن. اینجا کاملا نقطه به نقطه همه چی درست سر اومده بود، یعنی من که بودم که آقا حله، اصلا همین مسیری که گرفتی و اتفاقا به خاطر اینکه همچین شرایط واسه یه بار دیگه من تو رو میبینم، اونجا که احتمالاً تجربه نکرده باشی یه کلیتی بهتون میدم، اصلا این تاریخ سینمای ژاپنه و چی اشاره میشه به چی اشاره نمیشه، چی داره جلو میره، چی اصلاح کردن، اینا رو بیخیال. ما یک دختری داریم در یک بازه زمانیه که یک شخصی رو میبینه که پلیس‌ها دنبالشن به هر دلیلی که هست، اصلا پلیس دولت هست، این عاشق اون میشه و میفته دنبالش توی اون مسیری که قرار داره این بازیگر میشه. چون حالا بازیگر میشه هی داره فیلم‌های متفاوتی که یک هدف به خصوصی دارن رو هی بازی میکنه و این واسه میشه که کاراکتر تو فضای مختلف، تو بازه زمانی مختلف، تو داستان‌های مختلفی قرار میگیره که همه اون فیلم‌ها یک هدف بیشتر نداره، پیدا کردن مثلا اون عشق گم شده، اون یک شخص، اون هدفه، و تو پیش خودت اینطوری که این کلیدی که من دارم قراره چه چستی رو باز کنه و اصلا باید بازی میکنم تو رو توی یه جریانی قرار میده که فکر نمی‌کنم واقعا کسی تجربه کنه و خوشش نیاد. یه چیزی که بعد توی این پرانتز من باز کنم شاید این باشه که تو چجوری بوین هیروین رو دیدی ولی مثلا اینجا یه چیز دیگه داری انتخاب می‌کنی. یک سریش بحث سلیقه و اینا نیست که بگم مثلا اینو بیشتر دوست داشتم از بوین هیروین، آخرش توضیح میدم چیه، ولی بریم سراغ چیز بعدی که دوست داشتم. اونم چیزی نیست جز فیلم Another Round. فیلم Another Round چیزی نیست جز مشروب خوری. همین. حالا برید سراغش ببینید. ولی این مشروب خوریه، این چیزی که به نظر میاد مثلا یه قول ساده‌ای به تو داره میده، عمق نداره، اونقدر پیچیدگی نداره، یک ظرافتی داره. اصلا نمیگم خیلی عمیق و پیچیده است، نیازی نیست همه چی عمیق و پیچیده باشه، نیاز به همچین چیزی نیست به نظر من. همونطوری که مثلا میگیم آقا مثلا فلان انیمیشن فلان چیز استایلیشه ولی صرفا استایلیشه، اوکی استایلیش باش for the sake of being استایلیش، هیچ اشکالی نداره، ولی خب بالا بریم پایین بریم با یه اثری طرفیم که خیلی ساده میشه ازش گذر کرد، یه سادگی خیلی خاصی رو داره، یه ظرافت و دقتی داره که خیلی دوست داشتنیه. به خاطر اینکه تو چطور میتونی یک فیلمی رو در بیاری که یک پرسپکتیو کاملی از اون چیز رو داشته باشی. مشروب خوردن خب مشخصا یک سری جاها شاید بتونه یک غمی رو از زندگی دور بندازه یا یک چیزی بدتری رو به زندگیت اضافه کنه. چطور میتونی تو یک شکلی از روایت رو داشته باشی، چیزی رو به تصویر بکشی که خیلی درست بدونی که من تجربه اون چیز رو داشته باشم، یک درک کاملی رو ازش بهم بدی و اینطور نباشه که من فیلم تو رو نگاه میکنم تو میگی وای این بد، برام یه فیلم دیگه نگاه کنم بگم وای این گود. تو کامل ترین تصویر اون چیزی و با اون اندینگی که داری دیگه اصلا
میزنی که الان مثلا مثال میزنم، حالا اسپویل عجیب غریبی نداره، ولی مثلا تو اینطوری که آقا من شیرجه میزنم تو سخت، شیرجه میزنم تو آب، شیرجه میزنم تو دریا. خب این شیرجه من چند تا حقیقت همزمان میتونه باشه، یعنی میتونه به سمت‌های مختلفی بره، میتونه خیلی شاعرانه چیز رو روایت کنه و فکر نمی‌کردم واقعا من از این فیلم خوشم بیاد. یعنی از موقعی که اومده بود من گذاشته بودم ببینم، بالاخره دیدم و خیلی دوست داشتم، یعنی بیشتر از اون چیزی که فکر می‌کردم دوست داشتم. انقدر خوب احساسات منو درگیر می‌کرد و اون رولر کوستری که داشت و منو بالا پایین میکرد حس نمیکردم که آف پوتینگه، یا چجوری بگم، مثلا یه سری اثرات رو که تجربه میکنی اینطوری که اوکی استراکچر تو اومده دستم، یا انقدر داری حسای نامتعادلی رو جلوم قرار میدی که مثلا یه لحظه دارم گریه میکنم، یه لحظه دارم میخندم و اینا با هم نمیخورن، این برای قضیه کامل و پشتشون به همه، یهو من در میام از اون حسی که مثلا گرفته بودم نسبت به تو و نمیتونم جفت این حسا رو با هم داشته باشم. ویژوال استوری تلینگ، دیدی چیکار کرد؟ ولی در نهایت این اثر توانایی اینو داره که این کارو بکنه. اندینگش فوق العاده است، از اون رقصه گرفته تا عزاداریه تا لبخندی که روی لب تو میاره. چی میخواستم بهتر از این؟ یعنی what a life، what a life. یه چیزی که تو پرانتز باید باز کنم اینه که بچه‌ها من توی فرست ایمپرشن‌ها باز اون چند دقیقه اولشون بیشتر اثر رو شهر میدم، خیلی بیشتر راجع به چیزهای مختلف صحبت میکنم و چون اونجا صحبت کردم نمیخوام حرفام تکرار کنم، سیستم آموزشی باشه، تاثیر معلم‌ها، تفاوت نسل‌ها فلان فلان فلان، برید فرست ایمپرشن‌ها رو ببینید. میاد مثل چی میمونه؟ مثل میمونه که مثلا یه مثال احمقانه الان اومد به ذهنم، میگم شاید گیمرها خوب متوجه شن. همین تازگی دیده بود سازندگی یاکوزا گفته بود که من هنوزم میخوام مثلا سری گیم هام راجع به مشکلا یا مثلا تایمی باشه که آدمای میدل ایج میگذرونن. انادر راوند انگار همینه، انگار یک اسپینافی از یاکوزاست، یک ساید میشن عجیب غریبی از یاکوزاست که یه سری جا کامل متوجه میشید چی میگم، ولی همه الان یهو بزنم ممکنه خیلی اشتباه کنم و برداشت یا مقایسه اشتباهی باشه. ولی فیلم بعدی که دوست داشتم فیلم مادره. اوه مای گاد، مامان. متاسفانه یه حسی که همین الان دارم اینه که حس میکنم انگار دارم کمکاری میکنم، چون توی این 2-3 سالی که نمیدونم چند وقت شده واقعا آشغال ترنا درست میکنم، خیلی بیشتر راجع به اون اثر رو صحبت میکنم و سعی میکنم مثلا فرق داشته باشه با ویدئوی فرست ایمپرشن باشه، آشغال متر باشه، خیلی احساسی تر، چه بدونم اکسپرسیو تر صحبت کنم راجع به اون اثر رو، یه جاهایی مثلا یه تشبیهایی رو راجع بهشون بکنم که شاعرانه تر بشه. دوست دارم اون چیزا رو، دوست دارم یک شکلی ازش تعریف کنم که اون حسه رو برسونم، ولی چون کل این کار رو دارم تو فرست ایمپرشن رو میکنم حس میکنم اینجا شاید دارم کمکاری میکنم. توی کامنت بهم بگید. یه تایمی از زندگیم بود من یادم نمیاد کی تقریبا، به خاطر اینکه یه موقعی اتفاقی که یه سال پیش بر من افتاده، مثلا با بچه‌ها صحبت می‌کنم اینجوریه که من حس می‌کنم 10 سال گذشته برام، یعنی اون مسیری که من طی کردم نسبت به این چیز به خصوص 10 سال انگار گذاشتم، یک سری چیزا که گیر کردم همون موقع قشنگ مونده. ولی یه چیزی که مثلا توی بازی زمانی درگیرش بودم واقعا فکر نمی‌کردم که مثلا تو چطور می‌تونی داستان یک مادر رو روایت کنی و از طریق داستان مادر مثلا بخوای جنگ رو مثلا زیر سوال ببری، یا بخوای مثلا چه بدونم رو مسائل مختلف دست بذاری و مثلا داستانه اینطوری هم باشه که به خصوص فقط راجع به مادره، عشق مادریه و با اون بخوای یک سیستمی رو نقد کنی، بخوای داغون بودن یه جامعه رو نشون بدی، مثلا انواع و اقسام مختلف از چیزها رو توش قرار بدی و مثلا توی اون لول باشه که مثلا بگی اینجا کاراکتر یک لیوان شیری که داره میخوره نشون از هولوکاست و مثلا چه می‌دونم فلان چیزهاست و این غمی که اینجا داره و این شکلی که دستش رو میاره میذاره رو سینه‌اش مثلا فلان فلان. میتونم که بابا این حرفا نداریم. همین تازگی‌ها یعنی از زمستون تا الان اثرهای مختلفی رو تجربه کردم که با شکل روایتشون اصلا اینطوری میگم مگه میشه تو اصلا قول یه چیز دیگه داری میدی، تصویر یه چیز دیگه از چی داری روایت میکنی، این میگه چه مدلشه. مادر
دقیق این چیزی که تعریف کردم نیست. ولی مثلا من اینطوری بودم که اوکی ما حدسمون اینه به نسبت کارگردانی که دیدیم و تصوری که داشتیم، آقا این چیز دیگه عشق مادری و جنونشه، جنونی که کلا همه چی رو خراب میکنه و پسرت هر چقدر گناهکار باشه تو مثلا قبول نمیکنی. بعد یه مسیری رو طی کرد، اصلا یه شکلی رفت جلو، گم میکردم مادره رو. دقیقا مثل اندینگش، باز اسپویل عجیبی نیست، که مادره وقتی مثلا توی اتوبوس بین بقیه مادرها میره گم میشه، دوربین نمیتونه روش فوکس کنه و بین بقیه بلند میشه. مثلا یه لحظه اسپویل کردم حواسم نبود، برمیگردم عقب. اصلا اینطوری بودم که اوکی تو این مادره رو به این دید میتونی ببینی، به اون دید میتونی ببینی، این فیلمو بذاری مثلا با مامانت ببینی، اون یه برداشتی دیگه کاملا خواهد داشت. اصلا نگاه کن چطور این کاراکتر به چی اهمیت میده، به چی اهمیت نمیده، از طریق مسیری که داره طی میکنه، لنزی که انتخاب میکنه، شکل قرارگیری قاب تا نوع حرکت چشم بازیگرا و اینکه وقتی کاراکتر به تو حقیقتو میگه خودش فقط بخشی از قضیه دیده. اصلا مگه میشه دوست نداشتیم فیلم؟ اصلا یه شکلی بود ما قشنگ با بچه‌ها که میدیم دادمون میرفت رو هوا، یه لحظه یه فریم به خصوصی نشون داد گفتیم اینه، وای مگه میشه. بعد اون نبود، یکی دیگه بود بازم او مای گاد. و اینطوری هم نبود که مثلا مثل یک سری اثرای چیپ مثلا اینطوری باشه که او نه در اصل ویلن من اینه 10 سال معرفیش نکردم، بعد تو مثلا میری از تعجب چیز میشی و اینطوری که نه این نبود، در اصل اینه و اینقدر این کارو میکنه که حال به هم زن میشه. اصلا اونطوری نیست. واقعا اصلا دوست داشتنی بود. توی فرست ایمپرشن هم بیشتر راجع بهش صحبت کردم ولی اونجا اسپویل کردم. اونجا خیلی بیشتر دارم این دیتیل راجع به یک سری شات ها و تصمیم هایی که کارگردان گرفته صحبت میکنم. پیشنهادم اینه که اگر که دوست داشتید برید فرست ایمپرشن رو ببینید ولی قبلش اثر رو تجربه کنید. آره فیلم مادری یکی از اون چیزایی که من دوست داشتم و چیز بعدی که دوست داشتم دوباره از همین کارگردانه و قطعاً چیزی نیست جز مموریز آف مردر. فیلم فوق‌العاده است. یعنی باز همون قضیه اینه که یه فیلم جنایی مگه میتونه چی داشته باشه؟ I mean هنوز هرچی ویدیو بیشتر میبینم بیشتر ازش یاد میگیرم و باید بیشتر توی استادی قرارش بدم. اینجوری یک چیزی رو تو اثر ریکانتکستوالایز میکنن. اکثر اثرها کلن ساخته ها اینطور چیز میکنن، این مسیر رو طی میکنن که اوکی ما یک دنیای واقعی داریم، یک اکوسیستمی داریم، یک نظمی هست، یک سری چیزا هست و آدمای کانتکسی از اون قضیه دارن، حالا به نسبت شرایطی که توش زندگی کردن یا حالا شکلی که الان دنیا کار میکنه، اینترنت و من میام روی اون چیزها سوار میشم و یک سری چیزا رو دوباره شهر نمیدم چون نیازی ندارم، تو زندگی واقعی شهر داده شده. این اصلا اینطوری که نه، خب اصلا من رنگ قرمز رو هم برمی‌دارم تو اثر خودم باز دوباره و تعریف میکنم یا یه شکلی ازش استفاده میکنم به خاطر اینکه تو زندگی واقعی رنگ قرمز رو همینطور ممکنه جاهای مختلف ببینی یا تبدیل به یک چیزی شده که نرم عادیه. مثلا رکورد کردن یک چیزی علامت قرمز، میکروفون روشن میشود یک چراغ قرمز. خب تو اینجوری که اوکی قطعاً پشت این مثلا یک آیدیایی نبوده، یک دایرکتور چویز نبوده که مثلا با دقت و ظرافت این رنگ رو بذاره اونجا و بخواد یک نقشه به خصوصی رو بهش بده. این اصلا دقیقا همون کار رو هم میکنه با یک سری پترن ها و الگوریتم هایی که اثر تو خودش داره. حتی اگه متوجه نشید هم من هم نشدم، اصلا تو از عمد ظرافت تو اثر گذاشته شده، بعد با دیسچوریشن و بازی کردن با رنگ اون کدهایی که گذاشته توی اون قابی که داره مخفی شده از تو، ولی ناخودآگاه یا هر شکلی که هست اون تاثیره رو میذاره. بی خیال این چیز تکنیکال، کلیت یک چیزی باید لذت بخش و خوب باشه بعد وارد جزئیاتش شد. من فیلم ستیزن کین رو دوست نداشتم، هنوز اونطور که باید دوست ندارمش. متوجه میشم چه سینمای فوق‌العاده‌ایه، چه سینما. خب سعی کردم تا اونجا که میتونم استادیش کنم، تا اونجا که میتونم درس ازش بگیرم، تا اونجا که میتونم کارگردانش رو دنبال کنم، ولی هنوز فیلمش دوست ندارم. خب و این کاملا اوکیه. من مموریز آف مردر رو تو مرحله اول دوست داشتم اون مسیری که طی میکنه با هیومریستیک بودنش، یه بخش خیلی جدیه، خیلی دارکه، بعد یهو میاد بالا کارگردان با لگد داره میره صورت یکی دیگه و تو میخندی، ولی هیچ کدوم از اینا فقط واسه صرف کمدی ریلیف یا اینکه خیلی پایین تا ته چاه نره نیست.
کاش میتونستم من همچین ظرافتی رو داشته باشم تو ویدیوام و همین الان فکر نکنم به اینکه هر حرکتی که میکنم کاش یک منظوری داشت. انقدر فکر شده جلو میرفتم و نه اینکه مثلا بگم حتما اگر یک دیزاین و استراکچری باشه اون چیز در میاد. آرت فلویده، آرت دیزاین نیست، یک چیزی نیستش که بگیم این الگوریتم ها رو مثلا پشت سر هم داشته باشی، بیشتر از مثلا 3 ثانیه کلوزآپ نداشته باشی، همه چی خفن و درست در میاد. تایمی که من با این اثر سپری کردم به شکل‌های مختلف، ویدیوهای مختلفی که دیدم، لذتی که ازش بردم اصلا غیر قابل شرحه و میطلبه که مثلا شما هم برید اثر رو ببینید، بعد بشینیم ساعت‌ها فریم به فریم راجع بهش صحبت کنیم و لذت ببریم از این مدیوم. برید آقا، برید فیلم خاطرات یک قتل رو ببینید، فیلمی که از اصلا معلومه یک سری جاها اینجوری هم نیست که حتما پیچیده باشه. اگه مثلا دانش سینما رو نداشته باشید یک سری چیزا رو متوجه نمیشید. نه، قشنگ تو اصلا حس رو یه جوری داره بهت میگه، اینجوری که I'm not sure، مطمئنی؟ قاب گرفته رو یک چیزی، یک تابلویی که داره میگه خودتو معرفی کن و تو اینطوری که با منی، چون کی داره اینو میخونه؟ یه کاراکتر جلوی اون تابلو قرار نگرفته که اونو بخونه و بگی اوکی برای اونه دیگه. قشنگ انگار داره میاره تو صورت تو. و کلا جدای از فیلم خاطراتی قلب مموریز آف مردر، بالاخره یک جایی باید شروع بشه. من خودمم اینطوری نیستم که مثلا وقت بذارم کتاب تاریخچه سینما بخونم یا آکادمیک از 0 تا 100 شروع کنم، ولی مثلا فیلم زون آف اینترست رو که من دیدم با مسئله ساوند افکت ها به خصوص تر خیلی درگیر شدم. وقتی الن ویک یکو بازی کردم، ناخودآگاه جمعی و یانگ کلا خیلی بیشتر درگیر شدم و فرم دادن به چیزها و این حرفا، و خب این باعث میشد که اوکی بذار حالا که من با الن ویک درگیرم صرفا تمومش نکنم، باهاش درگیر باشم، یک سری مسائل رو یاد بگیرم. و مثلا این چیزی که میگم توی فیلم زون آف اینترست، وقتی مثلا من با اینو یاد گرفتم که راست میگه اکثر سینماها فقط صداهای توی قاب رو برای تو میذارن، اتمسفر و فضا سازی ندارن. چرا؟ چون به محض اینکه فریم میاد روی این یک بخش به خصوص قرار میگیره، صدای پنکی که اونجاست نمیاد، به خاطر اینکه این تصویر رو داره میگیره. خب بعد من اینو دیدم اینطوری بودم که راست میگه، این استفاده از ساوند افکت چقدر میتونه مثلا چیز باشه. اصلا هنر هفتمه، فقط تصویر نیست، تو باید از همه چی استفاده درست داشته باشی تا اون کامل ترین تجربه و بهترینش رو به من برسونی. و مثلا همین دیشب پریشب که فیلم توکیو استوری رو دیدیم، دقت میکردم به این که نگاه کن اینجا این دیالوگ نداره ولی صدا قطار میاد. اینجا میتونست مثلا یه دیالوگ بذاره خیلی ساده به من برسونه که آره زندگی میگذره، مثلا کاراکتر من یه همچین چیزی بگه و منم بگم آره زندگی میگذره، ولی به جای صدا قطار پخش میشه. و من اینجوری میگم سینما قطاری مثلا توی تصویر نیست، کاراکتر فقط یه اتفاقی میفته توی فیلم، داره این منو نگاه میکنه و مثلا لبخند میزنه ولی یه صدا قطار رد میشه و اینجوری که جورم شیک. میدید کلن خیلی تجربه خاصی میشه داشت از مدیوم های مختلف. مانگا میخواد باشه، گیم میخواد باشه، سینما باشه و هر کدوم به یک شکلی توی یک اسپکت به خصوصی قدرت دارن. حالا این چیزا که میگم به خصوص راجع به سینماست، نه حتما مموریز آف مردر، ولی آره برید این فیلمو ببینید و اگر اون شکلی با اون سینما درگیر نشدید، هر کدوم از این چیزایی که من معرفی کردم به نظر من یک چیزیه که باید تجربه کرد. و از اینجا به بعد میرم سراغ اون چیزا آنربل منشن، چیزایی که دوست داشتم ولی این شکلی دیوانه‌وار شاید نه، پیشنهاد میکنم، بد نیستن، نمیدونم چجور تعریفش کنم، ولی خب یکی از اون چیزا چیزی نیست جز اثر جدید میازاکی و یکی از بزرگترین دلایلی که اینجاست اینه که من درک و تجربه درستی ازش نداشتم، نتونستم اونطور که باید توجه هم بهش بدم، به خاطر اینکه ما همیشه دیسکورد که اثری رو میبینیم ممکنه مثلا 2 ساعت باشه، 3 تا 4 ساعت مثلا طول بکشه، به خاطر اینکه پاز میکنیم راجبش صحبت میکنیم، درگیریم با اثر، تجربهمون رو خیلی لذت بخش‌تر میکنه. توی دیسکورد میشینیم میبینیم، من تکی هم ببینم فرقی نمیکنه، اینطوری هم که اوکی من اینجا مثلا
این یه فریم به خصوصی که میبینم اینو یادداشت میکنم، حواسم به این یه فریم باشه، عکسش هم میذارم، به خاطر اینکه اکثرا به چیز بشیم دیگه، کسی اون شکل یادش نمیمونه همه چیزو همون لحظه که داره تجربه میکنه، هر چه قدم که باید توجه بده، به خاطر اینکه یک سری چیزا از عمد طوری کنار هم قرار میگیرن که تو اون اثر رو تجربه میکنی، بعد مثلا اون لحظه لذت میبری، اون لحظه یه چیزی میره تو مخت، بعد جلوتر یه اتفاقی میفته اون چیز قبلی رو یادت میره. حالا اگه کسی اینجوری نیست خوش به حالش. من برای اولین بار رفیقم اومد اینجا، اینطوری بودم که با هم انیمیشن رو ببینیم. قرار بود کلا مثلا یه سیستمی باشه که هر از گاهی بیاد اینجا با هم فیلم ببینیم، انیمیشن ببینیم. این سری که اومد بنده خدا تقصیر خودش نبود، هی گوشیش زنگ می‌خورد، هی مثلا چه می‌دونم یه اتفاقی میافتاد، حواسمون پرت میشد. نمیتونم بگم من این اثر دیدم. از یه طرف تا اونجا که میتونستم سعی کردم بهش توجه کنم و این باعث میشه که الان فریماشو یادمه، دیالوگاشو یادمه و نتونستم دوباره برم سراغش. پس تموم کردم اثر رو ولی تجربه نکردم و این باعث شده که من اینو بذارم اینجا به عنوان یه اثری که خوبه، یعنی تو همون لول خیلی سطحی. اصلا نمیخوام بگم مثلا نگاش میکنید ما تجربه خیلی داغونی نداشتیم، ما گوشی رفیقم زنگ میزد من پاز میکردم، خب یعنی تا اونجا که میشد باز داشتم توجه رو میکردم، ولی یه جایی چون خراب شده بود واسه من این تجربه نیستش که بخوام اونطور که باید بهش کردیت بدم. من دوست ندارم بگم همچی اثری رو تجربه کردم، فقط تموم کردم، از سرسایزش رد شدم، چون دوست دارم اهمیت بدم به یه چیزی و ازش لذت ببرم دیگه. کلا صحبت‌های مختلفی راجع به این اثر هست که کجا بده، کجا میازاکی دیگه تموم شده است، استودیو دیگه نمیتونه ادامه بده، کجا شاهکار میازاکی سو بک بتر دن ایور. من هیچ کدوم این ویدیوها رو ندیدم چون انقدر گذشته و به شکل‌های مختلف واسم ساجست شده دیدم که چه بحث‌های حول محورش هست و اینطوری دیدم که اوکی شاید اتفاقا من تجربه درستی داشتم و بحثی نیست که درکش نکردم، فقط اونقدر خاص و جادویی اونطور که باید نیست، مگر نه من تجربه درستی داشتم. فکر میکنم که درست تجربهش نکردم، بیشتر برای این قضیه دارم بهش اشاره میکنم، مگر نه آره یه چیزی که خودتون بهتر ببینید. منم بعداً به محض اینکه حس کنم اوکی اونطور که باید یادم نمیاد و به اندازه کافی اثر رو فراموش کردم، یه بار دیگه سراغش میرم و اون موقع کاملتر راجع بهش صحبت میکنم. یه چیز دیگه ای که ترجیح میدم بهش اشاره کنم انیمه رد لاین خیلی تجربه لذت بخشی بود. همون قضیه استایلیش فور د سیک اف بینگ استایلیش هست، بفرما نیازی حتما داستان عجیب و غریبی داشته باشه، نیازی عمق مثلا خاصی داشته باشه، نیازی سیاست چیزی رو زیر سوال ببره، نیازی داستان یا کاراکترایی داشته باشه که مثلا بگم لیترالی میتونم بزنم پخش از اول تا آخرش با پویا نمایی و اون شکل از اگزاجریشن و اون سنس آف اسپیدش لذت ببرم، خوش بگذرونم و تمام بشه بره. ولی مثلا چیزی نیستش که بگم my absolute favorite. holy shit این اصلا دیگه اون چیزی که من تو زندگیم کم داشتم و میخوام. جای همچین اثرایی به نظرم کم هست، این خیلی سرش نیت فور اسپیده مثلا، و کاش بیشتر اثرهای این شکلی میبونن. ایرادهای خودش رو داره با اینکه 10 سال تو پروداکشن بوده، یه موقعی حتی به تصویر میاد به خاطر اون آرت استایلی که داره نمیتونه یک سری چیزا رو درست در بیاره، مثلا صورت ثابت دهنی اینجوری داره بالا پایین میشه و این ممکنه یه حس بدی در بیاره، ولی اون سرعتی که داره کارو در بیاره اصلا ممکنه به همین شما توجه نکنید. ولی یه تجربه لذت بخشیه که خیلی بهتر از فست اند فیوریسه. یعنی اگه شما قراره هر از گاهی یه چیز ماشینی ببینید، به جای اینکه برید فست اند فیوریس ببینید که نه تنها اون سنس اف ریالیتیشو از دست میده، خیلی اشتباه و بد این کارو میکنه و تو رو تو اون ست پیسای قرار میده که دیگه لذت بخش نیست و هیچ اهمیتی نداره، چیزی رو ببینید که حس کنید مانیتورتون داره کنده میشه. بعد یه مدت که الان دارم دوباره بهش نگاه میکنم، به نظرم مثلا چیزی نیستش که عجیب و غریب خیلی چیزا رو یادتون بمونه، از اون چیزایی که به این راحتی ها بلند نمیشه. الان اگه من این بک‌گراند تا الان 20 بار نیت فور اسپید مثلا عوض کرده بودم متوجه نمیشید. اگه فست اند فیوریوس یا یه سری انیمه ماشینی دیگه رو 50 تا فریم مختلف سکانس مختلف نشون میدادم فکر می‌کردید همش یکیه. و این رد لاین اون تفاوت و اون تجربه به خصوصی رو داره که بخواید ازش لذت ببرید. و چیز بعدی که میخوام بهش اشاره کنم سایلنت وایس. نمیتونم حرف بزنم چون خیلی زبانم گیر میکنه، خیلی ممکنه کات بزنم. بین انیمه رومانسی که داشتم میدیدم کلا
خیلی نیاز داشتم به همچین چیزی. یک تجربه احساسی به شدت خفقانی بود. یعنی توی فرست ایمپرشن راجبش صحبت کردم که اصلا چرا تجربه متفاوت بود، به خاطر اینکه یه بخشی ازش اسپویل بودم، بعد که داشتم میدیدم حس می‌کردم میدونم نتیجه چیه. این یه تجربه خیلی عجیبه برام ساخته و کلا این چند وقت اثری راجبه به خصوص کامیونیکیشن نیده بودم اون شکلی. این یک چیز به خصوصی رو برای من ساخت که بخواد از بین انیمه های دیگه هم که مثلا توی اون شیتی که درست کردم همشون زدم SSS واسم عزیزتر باشه، مهمتر باشه، که بخوام اینجا بهش اشاره کنم. چیز عجیب و غریبی نداره، اونقدر مثلا نمیخوام راجع بهش صحبت کنم. آخه میدونید چیه، هرچی من بیشتر صحبت کنم حس میکنید یه تجربه کاملی رو انگار از اون اثر داشتید و ممکنه سراغش نرید. بهتره که سراغش برید، ببینید، خوشتون نیامد اوکی، اشکالی نداره، خوشتون اومد برید ویدیو من رو ببینید، نیومدم برید ببینید. ولی خب به نظرم چیزیه که تجربهش شاید نیاز باشه، شاید نه، خیلی بیشتر زور باید بکنی بعضیا رو که ببینن. ولی خب میتونه واسه هر کسی متفاوت باشه این قضیه. مثل یه چیزی این قضیه فیلم پرفکت دیز که یه سری به خاطر این دوست نداشتن اینطوری بودن که منی که این شکلی دارم زندگی میکنم و یه درک کاملی از این تصویر مثلا کامیونیکیشن باشه، زندگی باشه، چیزای دوست داشتنی و ریز تو زندگی و پر اهمیت ترین ها باشه و اینکه هر بار با یک فریم و یک قاب جدیدی میشه به یک زندگی تکراری نگاه کرد، این فیلم هیچ چیز جدیدی واسم نداره و اصلا دوست داشتنی نیست. تجربه در نهایت بالا بریم پایین بریم هر کاری کنیم متفاوته و سایلنت وایس چیزی نیستش که بگم ابجکتیولی باید ببینید و استادیش کنید. یک تجربه احساسیه که شاید خیلی بهش نیاز داشته باشید. اینطوری نبود که مثلا تو زندگی برای اولین بار راجع به میس کامیونیکیشن بفهمم و اینجور چیزا، ولی خیلی ریز نینجا اسکرول هم اینجا جا میدم، به خاطر اینکه اگه اشتباه نکنم اولین روز پاییز دیدم ولی تو تابستون جاش میدم و فرست ایمپرشنش هم بیاد. مثل چی مونه نمیدونم، فرض کن انگار دارید هفت‌خان رستم میبینید، خیلی پکت، جمع و جور ولی خیلی زیبا. یک سری جاها سورئال، یک سری جاها شاعرانه، یک سری جاها با یک پیسینگ عاشقانه، یک سری جاها اکشن عجیب و غریبی که توی حرکت یه جوری تمام میشه که اینجوری واه what the fuck. یه سری جاها یک تجربه میگم فوق العاده ای که ساعت‌ها میشه راجعش صحبت کرد، یک سری جاها خیلی ساده میشه ازش گذر کرد، ولی خیلی ریز دوست داشتم نینجا اسکرول بهش اشاره کنم که برید ببینید. من یه مقداری تایم رکورد ویدیو داره طول میکشه و از تایم نهار خیلی گذشته، من نهارم نخوردم دیگه، کم کم باید ببندیم و بریم. یه چیز دیگه که جا دادم سریال شوگانه. شوگان یک چیز بایدیه، اصلا نداریم به نسبت مسائلی که باهاشون درگیریم یا حتی استادی کردن اینکه چطور مثلا قاب بندی شرقی و غربی و میکسی از این دوتا هر کدوم جدا تفاوت اینا جفتشون توی یک اثر کنار هم، چطور میتونی یک کاراکتری رو برداری ببری بذاری توی یک بازه زمانی به خصوصی و از یک داستان خفنی در بیاری. میگم به خصوص توی این بازه زمانی که قرار داریم تأثیر و اهمیت این اثر چندین برابر میشه که من حتما پیشنهاد میکنم ببینید. یعنی صحبت‌های متفاوتی که توی این چنل میشه در رابطه با نویسندگی و از شکل اینکه این وکه اون وک نیست، وای تو نمیتونی و حق این رو نداری که توی یک اثر فیکشنال یک کاراکتر سیاه‌پوست، یک کاراکتر غربی، انگلندی، هر چی که هست رو ببری بذاری قاطی فرهنگ ژاپن بکنید. وای حقیقت ژاپن حتما برید ببینید. جدای از این چیزا هم سریال چیز قشنگی رو برای ارائه داره، دوست داشتنیه و تصمیم هایی که داره یک سریاش به شکل قابل توجهی احمقانه است. بچه‌ها میگفتن باورشون نمیشد چطور داری میگی با سریالی ما طرفیم که یک ادپتیشن کامل از اون هیچ کتاب رو بهتر میکنه. یعنی میخوای بگی به سورس متریال احترام گذاشته، هیچ ایرادهای کتاب رو میگیره و اونا رو بهتر میکنه حتی. نو فاکینگ وی. آره شوگان همچین اثریه. 45 دقیقه به خصوص راجع به همین تک کلمه ها یا چیزایی که بهشون اشاره کردم صحبت کردم، برید سراغش. یکی از چیزهای دیگه که دوست داشتم فیلم فلاین دگرز. اگه فیلم هیرو رو دیدید یا راجبه شنیدید، این اثر از همون کارگردان. نمیدونم با فیلم چینی چقدر آشنایید ولی چیزها یه موقع‌هایی میتونن عجیب و غریب باشن. کاراکترها رو آب راه میرن و اون برخورد شمشیرشون جوری از هم فاصله میدتشون و انرژی که به هم ساتر کردن درخت ها رو میشکونه.
روایت‌های این شکلی دارن که واسه بعضیا میتونه احمقانه باشه، ولی به محض اینکه با اون دید شاعرانه نمایشنامه تئاتر هر چیزی که هست و بیشتر بهتون لذت میده بخواید نگاه کنید و اینکه چقدر اثر خودش رو جدی میگیره، یک تجربه خاص به یاد موندنی میتونه بشه که احتمالاً برای ما به یاد موندنیه. چطوری؟ ببینید من به خصوص، نمیگم من به خصوص اثرهای این شکلی کم دیدم. ممکنه یه چینی همچین اثری رو نگاه کنه بگه خیلی تکراریه، خیلی بورینگه، اونقدرم شاعرانه نیست، خیلی دسترس‌پذیر شده واسه آدینس غربیا، اصلا هدفش این بوده که بره تو سینمای غرب. این حرفا نکته اینه من نه چینیم نه اون چیز به خصوصم، اون چیزایی که سراغشون میرم چیز چینیه. نهایت چیز چینی که سالهاست دوست دارم داستان ووکونگ و میفولوژی که دارن و یه سری روایت‌های به خصوص و فیلم هیرو، یه سری فیلم‌ها که بچگی دیدم و احتمالاً هممون دوست داشته باشین، نمیدونم، افسانه جومونگ، رد کلیف، با یک سری فیلم‌های این شکلی که دوبله شدن و من دیدم و دوست داشتم و بازم میخوام ببینمشون. دانلود دارم هنوز ندیدم. این روایت به خصوص هم روایت جذابیه، ولی من نمیتونم بگم اون ریسرچ کافی رو نکردم که بگم چقدر تکراریه یا چقدر خاص و اکسپریمنتاله. توی اون کاتالوگ تجربه هایی که من دارم تجربه خیلی خاصیه، تجربه که خوشحالم دیدم، ازش لذت بردم و ترجیح میدم که بین چیزایی که من این فصل دیدم بهش پیشنهاد کنم و بهتون معرفی کنم که برید ببینید. اگه اشتباه نکنم فرست ایمپرشنش توی چنل هست، اگه نباشه فکر کنم باشه، اگه نباشه رکورد شده که الان دارم گیج میزنم، نهایت ادیت میکنم میذارم، ولی اونقدر فاصله نخواهد داشت. اگه اول این ویدیو رو دیدید و من هنوز فرست ایمپرشن فلاینگ دگرز یا یک سری اثرایی که راجبشون صحبت کردم و نداشتم، تو فاصله یک هفته تا 3 هفته آینده شما این ویدیو رو خواهید دید. حالا چرا 3 هفته؟ ممکنه یهو قات بزنم یا اون وسط یه سری ویدیو چالشی رو کردم اونا رو بذارم، چون نمیخوام روزانه یا 2 تا ویدیو بذارم مگر توی یک سری موردهای خاص، یا اینکه مثلا یهو آشغال ترین زمستان اون وسط بذارم. خب یه سری چیزایی که بعد زودتر بیاد افتاده عقب. یکی دیگه از اثرایی که دوست داشتم و همین تابستونم زون آف اینترست، اصلا فیلمی که به شما نشون داده نمیشه. روایت‌های مختلفی از جنگ هست، روایت‌های مختلفی از به خصوص جنگ جهانی هست. هر کسی دوربین رو یک پرسپکتیو خاصی میذاره و به یک شکلی روایت میکنه، ولی چی میشه اگه دوربین رو اون چیزی که باید و اتفاقی که داره میفته نذاشت، با صدا و ساوند افکت، با تظاهر و توهم یک ترسی رو به وجود شما انداخت؟ چی میشه که اگه بخوام بگم این فیلم روایتش فراتر از صرف جنگ جهانی و نازی‌ها و اینجور چیز هاست، مثل فیلم هایی که شما میبینید و میگید اوکی من اون آدم قبلی نیستم، کاملا به یه شکل دیگه‌ای دارم به این محیط بسته دورم و چیزی که چشمم بهش محدود شده توسط خودم یا بقیه نگاه میکنم. به هر کسی یک جور معرفیش کردم و تمام شکل‌هایی که تعریفش کردم درست بوده و چند تا حقیقت استک شده رو هم و همزمانه خیلی کارش رو با دقت و درست انجام میده. اگه اشتباه نکنم اثر دیگه هم بوده دقیقاً با همین اسم، منظورم فیلمه، به خاطر اینکه مثل که کتاب دیگه هم هست با همین اسم. من تجربه از هیچ کدوم نداشتم ولی حس میکنم بهترین تجربه رو الان ازش داشتم. حتما سراغش برید. یکی از دلایلی که تو اون چیزایی که تو فیوریتام نذاشتم اینه که احتمالاً مثلا چیزی نیستش که بخوام اون شکلی عاشقانه پشنت نسبت بهش تعریف کنم. چیزایی که پشنت نسبت بهشون تعریف میکنم اون شکل روایتش و یک سری جاها اون بخش تکنیکال قضیه است که خب بخش تکنیکال قضیه همیشه میشه یه روزی بالاخره یه چیز بهترش میاد، مثل گرافیک توی گیما میمونه. ولی نه، اون شکل روایتش، اون جور خاصی که کارگردان چیزها رو کنار هم قرار داده، بارها میشه سراغ این اثر رفت تجربهش کرد، میشه درس ها ازش گرفت. فقط اون کل حس توهم، تظاهر یا خشکی که داره باعث میشه اون تجربه متفاوت یا به خصوصی که من میخوام رو نداشته باشه و شاید حس میکنم یک سری جاها بتونم تجربه بهتری از این فیلم داشته باشم، شاید، چون یه سری فیلم‌های به خصوصی تو ذهنم هست و صحبتشو با بچه‌ها میکردیم. برای همین فعلا توی اون پیشنهادهام یا اون چیزی که دوست داشتم ولی فیوریتم نیست، احتمالاً در نهایت جای این چیزا رو عوض بکنم. یعنی یک چیز 100% رو حرف حساب نکنید که گذاشته اونجا این نمره رو بهش داده
میگیره و تحت هیچ شرایطی قرار نیست جابجاش کنه. نه اصلا اینطور نیست. من میرم چیز کنم، من میرم شما برید یه استراحت بکنید، میخواید پاس کنید چیکار کنید، من برم یه ناهاری بخورم بیام دیگه. حس میکنم چند تا اثری که مونده رو نمیتونم از راجبشون صحبت کنم، شکمم داره قرقر میکنه. بابا ویدیو گیم چیه، انیمه چیه، موزیک چیه، فیلم چیه، سریال چیه، مانگا چیه؟ غذا بخورید. غذا مهمتر، مدیومی مهمتر از اون نیست. طعمی عاشقانه تر، چوری که میتونه بیشتر از یه چور باشه. ولی فاینال فانتزی 16 رم از اون چیزاییه که تموم نکردم ولی راجبش صحبت خواهم کرد یه مقدار خیلی کوتاه. و با درزگیت 3 که تمام کردم و جزو فیوریتام نبود. واو کیلیسمن چه سلیقه بدی. راجب کی داریم صحبت میکنیم نمیدونم. لولولولو کسی میبینه بچه ها بهش اشاره کنه. فاینال فانتزی 16 خب هنوز که تمام نکردم ولی یادم یه ریویو ازش شیده بودم، چون اون موقع که اومد تا همین الان خیلی ها اینطوریان که آقا این فاینال فانتزی نیست. This is not Final Fantasy. Fuck this is Devil May Cry. So what؟ یکی از پالیش ترین گیم های فاینال فانتزی که من شخصا دیدم از نظر هیت باکس و خیلی چیزا بخواد باشه، به خاطر که وقتی میخوای دیویل می کرای در بیاری باید پالیش باشی و همونقدر پالیشه. فقط مثلا من یه مثالی اون سری به ترنم زدم، باز ترنم یه مثال خیلی بهتری زد خدا رو شکر. ولی اون چیزا رو میگم اینطوری بودم که اوکی فاینال فانتزی 16 با اینکه یک سری جاها میکسه و نمیتونه که در نظر داشته باشه که فوکس من رو چیه، رو اینه که اوپن ورلد باشم، اکشن باشم، آر پی جی باشم، چی باشم، کار در اومده لذت بخشه. و مثل یه گیمی مونه که یا یه شخصی مونه که مثلا داره بلو جاب میزنه و شما کام شدی ولی اون شخص هنوز داره بلو جاب میزنه و یک پیچیدگی خودش بهترین مثالی که اون موقع زده شد همون غذا بود که مثل یه غذا میمونه. مثل فاینال فانتزی 16 مثل یه پیتزاییه که نصفش یه چیزه نصفش یه چیز دیگه است. خب جفتش خوشمزه است، شاید یه سری جاها نه، یا مثلا یکی کلا دوست نداشته باشه، ولی همون نصفش که خوشمزه است پیتزا رو میخوری لذت میبری، میخوری سیر میشی، میخوری حالت به هم میخوره. انقدر زیاده، انقدر حجم زیادی از پیتزا تو دهنت رو داره قرار میگیره، یه سری جاها چیز میشه، یعنی شاید اون تأثیرش رو از دست میده، ولی نه به خاطر اینکه دیگه یه طعم دیگه ایه، به خاطر که تو هنوز سیر شدی. هر بار که میگی از این خوشمزه تر نمیشه، بعضا هم خوردم خودش خوشنم نیست، هر بار که میگی از این خوشمزه تر نمیشه، امکان نداره اسکیل قضیه از این گونه تر شه، مثلا اینقدر خفن تر نشه، از اون خفن تر میشه. و من هنوز تموم نکردم، من تازه واسه تایتان رو دارم میزنم. مثلا میگم شما همین آیکون آف ایفریت رو که بهش تبدیل میشید یه چیز خیلی محدودی داره. من اینجوریه که این موومنت من به همین محدود تا آخر گیم احتمالاً. اصلا بازی شروع که کردم برگشتم گفتم یکی از بزرگترین مشکلایی که تو تاریخ ویدیو گیم بوده این بوده که نمیتونن مثلا یه چیزی در بیارن بگن تو انقدی واسه اندازه مثلا زمینه مثلا هر چقدر. خب کامبتش اینطوری نباشه که باس دستشو میکونه رو اینجا تو دستشو میزنی. این بازی somehow، حالا شاید بازی دیگه هم هست که مشکل فیکس کردم و من تجربه نکردم، این مشکل فیکس میکنه. یعنی تو میبینی که یه آیکون چقدر گنده است، خودت تبدیل به اون آیکونه میشی و باز با یه چی بزرگتر از خودت فایت میدی و اینجوری که اسکیل قضیه چقدر بزرگه. آیکونت اول من فکر کردم بخاطر اینکه اون خب خیلی بزرگی و اینا، اون تکنیکال لیمیتیشن هر چی که هست قرار محدود باشید، مثلا نتونید حرکت عجیب غریبی بزنید. بعد آیکون تو عملاً خود واسه خودش یه استیتی دیویل میکر 5، یعنی یه کمبوی باش میشه زد، یه حرکتایی میشه زد که اصلا هی میرفت جلوتر اینجوری. این چون هر چی میره جلوتر هی خفن‌تر میشه، چیزای مختلف بازی میکنه، ذهن تو هم باهاش چیز میکنه. یعنی اینطوری که خب حالا که این کارو میتونستید بکنید، شاید مثلا میتونستید یه آیکون ابیلیتی بذاری که مثلا من آردو رو نگه میدارم، مربع رو میزنم، یه هل فایر، یه شمشیر بسازم، با شمشیر با آیکونم بزنم. شاید به نظر عجیب بیاد ولی کار میکنه. مثلا اوکی شمشیر چه حالت ولورین طوری اینجوری آتیش در بیاد اینجوری بزنم، چه هزار تا کار میشه. بازیه که نه تنها خفنه، کامبت خودش پیچیدگی‌های خودشو داره و یه مود نمیدونم چی هم دادن رو کامپیوتر، فقط فکر کنم مثلا که رو کنسول نیست، من دارم کنسول پلی استیشن 5 بازی می‌کنم، کولدان نداره و چون کولدان نداره کار عجیب غریبه میشه که پلیرها دارن می‌کنن
بیا ببین بازی دیفیکالتی خودشو داره و نمیشه بروت فورس کرد. یک سری جاها بهتره که یاد بگیرید، ولی اونجا که یک سری ها دیدم چجوری تمام کردن احتمالاً بشه بروت فورس کرد. اوج لذتش به اینه که هی بازیتون بهتر و بهتر بشه. تو همین یک سوم اول بازی که من بازی کردم به نظرم خیلی بهتر از دیویل میکر 5 کارو میکنه. من دیویل میکر 5 که تجربه میکردم و همه میگم من استراکچر مغزم نمیفهمید هکر اسلش یعنی چی، متوجه نمیشدم که میتونم مثل گیم فایتینگ بهش نگاه کنم، هرچند تجربه عجیب و غریبی از گیم فایتینگ هم نداشتم، ولی بچگی بهتون گفتم بارا که من مورتال کامبت بازی میکردم 2 باشه 10 باشه باهاشون بزرگ شدم، چه بدونم سعی کردم ساب زیرو کمباشو یاد بگیرم ولی نمیدونم چرا با اون مایندست سراغ هکر اسلش نیومدم و این باعث میشد فقط واسه من باتن مش باشن، نه یه سری چیزایی که کمبو به شدت ادوانس و عجیب و غریب میشه زد و یه آندرستندینگ من از اون شکل کمبو و موومنت و همه چیز داشته باشم. این باعث شد که من دیویل میکر 5 یعنی که همین پارسال بازی کردم اولین گیمی باشه که تازه رسیدم به باس آخر یعنی ورجیل یه درکی داشته باشم من از اینکه this is fun. هولی شیت. من بازی هکر اسلش کم نرفتم، تموم کردم، ولی به خاطر اون دیفیکالتیه نفهمیدم چی به چیه که خیلی مهمه. این یه سری چیزایی که مسیر شما رو جلو شما قرار میگیره، میگه یا بازی رو یاد بگیر یا نرو جلو. خیلی مهمه که بعضی بازیایی که من بازی کردم نداشتن یا حالا به هر شکلی شده تونستم رد کنم. یعنی تو هر بازی من میتونم این قضیه رو مثال بزنم. تو گاد آوار 2018 میخواد باشه یا میخواد شین مگام تنسه 3 باشه یا میخواد چه بدونم بالدرز گیت باشه، هر چی، یعنی اصلا تو هر ژانری خیلی خوبه اون لحظه‌ای که یک چیزی یا ابستیکلی جلو تو قرار میگیره و تو نمیتونی با زور ردش کنی. هر چقدر زور میزنی نمیتونی ردش کنی، باید بازی رو یاد بگیری. من مشکلی ندارم با اینکه بگم من حالیم نمیشد، یعنی من هنوزم که هنوزه واسم سختمه یک سری جاها، چون مثلا گیم فایتینگ هم که بازی میکنم همینجوری فان بازی میکنم، زیاد کمبو خاصی و مثلا واسه خودم چیز نمیکنم، ممورایز نمیکنم. یه سری جاها یادم میره، مثلا یاد ذهنم اون خلاقیت یا اون تجربه کافی رو نداره واسه اینکه بدون چه پتانسیلی هست یا چه شکلی از اکسپرشن اسکیل رو میتونم برای خودم داشته باشم و کمبو رو ترکیب کنم، ولی واسم خیلی لذت بخشه. خوشحالم که توی این مسیر قرار گرفتم و تونستم حداقل متوجه بشم. متوجه شدن خیلی مهمه، تا اینکه چند وقت متوجه نمیشدم شاید، حداقل توی این کانتکست به خصوص. ولی آره فاینال فانتزی 16 همینه، اون پیتزاه، اون بلوجابه تمومش کنم. تو فصل پاییز راجع بهش صحبت میکنم، ولی به خاطر اینکه باش درگیر بودم و یهو ممکنه مثلا چه بدونم پس فردا یهو شاید تمامش کردم فول گیمش گذاشتم. چرا پاییز راجع بهش صحبت میکنم؟ به خاطر اینه، چون الان تمومش نکردم، ترجیح میدم راجع بهش صحبت نکنم. فرست ایمپرشن هم حالا این دیگه خیلی دیگه فرست ایمپرشن بای دفینیشن یا اون شکلی که بقیه درست میکنن همینی که الان گفتم. از اون طرف قضیه بالدرز گیت 3 50 سال تکامل و در نهایت انقلاب ژانر RPG. ما از CRPG کجا شروع کردیم، این چه مسیری رو طی کرده، رسیده به کجا، چطور فرصت اینو داریم که D&D بازی کنیم. من بالدرز گیت 1 و 2 رو تجربهشون نداشتم، بعدم نمیاد از CRPG. یکی از بازیایی که خیلی شدید دوست دارم هرچی سریعتر سراغش برم پلین اسکیپ تورمنت که یه CRPG خیلی قدیمیه، ولی RPG عجیب و غریبی تجربهشو نداشتم که مثلا خیلی دوست داشته باشم. ولی یادم سرچ میکردم اینطوری بودم که اوکی بذار ببینم من چی میتونم پیدا کنم، مثلا مهمترین RPG های تاریخ که مثلا انگار فراموش شدن یا اصلا فراموش نشدن، هیدن جم اینه اونه. بعد با هم بالدرز یک هم بالدرز گیت 2 بود توی اون لیست، درگن دوگما 1 هم بود. من اینجوریام همینا رو میگیرم. الان درگن دوگما 2 اومده و فکر کنم 2-3 سال من از اون سرچ و از اون خریدام میگذره. هنوز من درگن دوگما 1 رو نرفتم. بالدرز گیت 3 رو من ارلی اکسس خریدم و به 3 نفر از بقیه بچه‌ها گفتم بخرید، یکی دو تاشون هم خریدن. اون موقع خریدیم، فقط من الان تموم کردم. ارلی اکسس که یه مقدار بازی کرده بودم، ریلیزم شد بازی کردم، ولی متاسفانه دراپ کردم، حتی به شهر اصلا نرسیدم. دراپ کردم، بار دوم رفتم دراپ کردم، بار سوم رفتم دراپ کردم، آخرام نمیتونم، یعنی اصلا استارتش نمیخوره. و واقعا هم یعنی ابجکتیولی هر جور بریم بالا پایین دیگه ترنم اگه میدور ببینه قبول داره. اصلا باش صحبت کردم که آقا اکتی خیلی اسلو استارته، خیلی اسلو استارته و نتونی نمیشه دیگه، اصلا خیلی سخت جلو میره. گفتم که با ترنم بریم. بعد با ترنم و ایلیا اومدیم بریم، دیدیم که این تجربه کوپه اصلا جالب نیست. به خاطر چی جالب نیست؟ اگه بخواد هر کسی کار خودشو بکنه، با هر کی میخواد صحبت کنه و کنترل دست یکی نباشه، من اینجوری
نمیشه. ایلیا موند، منو ترنم بازی کردیم، ترنم به من کمک میکرد. حق این رو به خودم نمیدم که راجع به دیفیکالتی و یک سری چیزا صحبت کنم، این اجازه رو به خودم نمیدم، به خاطر اینکه یک سری جاها اون بازی واسم غیر قابل تحمل بود، ماد میزدم، اصلا چیز نمیکرد، هیلا رو دوپلیکیت میکرد. همچین چیزی رو نیاز بگم حتما که یک شفافیتی باشه که من چجوری بازی کردم. حق نمیدم راجع به یک سری چیزا به خودم صحبت کنم نسبت به بازی، ولی از اون طرف این مسئله رو نمیشه انکار کرد که خود اون شکل تعریف و هایپ همه هم تاثیر داشت تو این قضیه و تصوری که من داشتم و کلا سلیقه مزخرفی که دارم و خوشم نمیاد مثلا از این سری بازی. گیم پلی بازی در نهایت میگم با اینکه این حقو نمیدم، خب راجع به اون دیفیکالتی صحبت کنم چون واسم جذاب نبود، نمیتونستم پیش ببرم که باعث شده بود فیمات بخوام بزنم. داستان بازی اوکیه، اون اوت آف دی باکس بودن بازی اوکیه، ولی قشنگ یادمه قبل از اینکه من اکت 2 رو تموم کنم تا واسه اکت 2 یا انقدر به اون چیزای اوت آف دی باکس داشتم فکر می‌کردم که دیگه بازی داشت واسم خراب میشد. چطوری؟ من اینطوری بودم ببین تو دو تا مکانیک جلوی من گذاشتی، آردی خیلی اوت آف دی باکس تر از بازی‌های دیگه‌ای، ولی هر کاری که داری می‌کنی چون هی پله داره میاد جلو، من دارم به اینجا فکر می‌کنم برفرض و انگار باز هزار تا راه خلاقیت و جا هست که تو گیم پلی خودت، مکانیکای خودت، داستان خودت، چیزای مختلف، انتخابا همه چی جا بدی، هیچ وقت به اون انتظاری که من دارم نمیرسی. اینو سریع اون لحظه که متوجه شدم داره چه کار بلایی سرم میاره از خودم گرفتم. نه تو بازی نگاه کن داره چی کار میکنه، چه کارایی میکنه. خوبیایی که داره غیر قابل انکاره. یک سری جاها من قبل از این که اصلا بازی رو بخوام تجربه کنم، همون موقعی که بازی اومد، من یه تجربه 50-60% از کل موزیک بازی داشتم. موزیکاش به شدت دوست داشتم، کاراکترها دوست داشتنی، داستانا دوست داشتنی، نویسندگی عالی. یک سری جاها خیلی ریز میتونم اذیت کنم نسبت به انتخاب هایی که مثلا جلوت میذاره، نویسندگیه و یک سری چیزا، ولی اوکیه. جایی نبود که یا کمتر جایی بود، خیلی کمتر جایی به نسبت یک تجربه 100-150 ساعتی که داشتم، کمتر جایی بود که حس کنم نمیتونم یک کار به خصوصی رو بکنم. اذیت میکرد مثلا، ولی اینجوریام که نه. به لطف ترنم و مسیری که داشتیم، داداش من تجربه به نسبت کاملی رو از بازی داشتم. داشتم ویدیوهای مختلف نگاه میکردم از سایت کوستاینی که اینجوری بودم که اوکی، من واقعا میتونم بگم که مثلا نه اینکه پاسیبیلیتی ها، نه تو یک NPC رو مثلا تریگر میکنی، خب 1000 تا راه هست با این بری، ولی مهم اینه در همون مرحله اول گمش نکنی. خب میتونستم بگم که آقا من 70-80% چیزا رو گم نکردم، یه پاسیبیلیتی به خصوصی رو تو هر کدوم رفتم جلو، مثلا یک شکل خاصی اون مسیرشو بردم جلو. میخوایم پلی ترو دوم و سوم هم بریم، یه اویل پلی ترو، یه پلی ترو هم کلا ماد بزنیم. مثلا اون بار اولی که بازی کردم حس نکردم چیزی عجیب غریبی دارم جا میندازم. حتی اینطوری بودم بعضی موقع یه نفر انگار داره مثلا ناروتو پخش میکنه، بعد بهم میگه که ببین این اپیزود میدونم فیلرها، ولی فیلر خوبیه، این اپیزودو ببین. به خود ترنم میگفتم چون یه سری جایی اینجوریام، خب اوکی، چون مثلا اینا عاشقن بعد از هم جدا شدن، واسه من نه رومانسی داره، نه تراژدی داره، نه چیزی. حالا باید ببینیم بعدن چی میشه. من 2 تا 3 تا تاس دی دارم، سال هاست که دارم. از کی بتونم بهتون بگم 5 سال حداقل من سشن های دی به شکل های مختلف دیدم. دوست داشتم دی بازی کنم و نتونستم، ولی هیچ وقت درک کاملی از دی نداشتم، بخاطر اینکه خودم بازی نکردم. چیزی که میخوام بهش برسم مهمه. حرفی که دارم میزنم و فعلا نگه دارید. و چیزی که بتونم بگم اینه که بازی با اینکه ممکنه یک سری جاها هنوز واسه من بورینگ به نظر میومد، یا واسه یه سری دوستای دیگم که اونام چندین بار ترای دادن و باز دراپ کردن، از لحظه‌ای که شروع میکنید تا آخرش فقط کوالیتی آف لایف ایمپروومنت. انقدر تجربه دیگری رو راحت میکنه، تاسای اتوماتیک که میندازه، شکل تاس انداختنه، حتی بگیم اصلا شما میخوای سیو اسکام کنی با اون چیزی که خودت میخوای بری جلو، که من سیو اسکام میکردم، من دیگه گناهکار، سلیقه مزخرف، هرچند باور دارم اینو که آره بهترین تجربه‌ای که از بالدرز گیت 3 میشه داشت اینه که بری تو تنظیمات اون گزینه نمیدونم چی بود، یه چی دایس، کارما دایس، نمیدونم چی، اونو خاموش کنید که بازی کمک نکنه تاساتون بیشتر موفق بیفته و بازی خیلی رندوم تر بشه، بخاطر اینکه چیزها، به خاطر اینکه تاس اشتباه میفته اونطور که شما میخواید پیش نمیرن و یه تجربه خیلی خاصری رو میسازه. ولی من اون بار اولی که داشتم تجربه میکردم نمیتونستم اصلا، خب خیلی چیزا نبود که بخوام بهشون دست بندازم و منو نگه داره. اینطوری بودم آقا اصلا این بازی هنوز سری المانا رو بر من نداره، چیکار کنم؟ الان این دنیا از بین بره.
الان مثلا همه این کرکترها همین الان بمیرن، اون تهدید یا اون چیزایی که همون اول جلو میذاره که وای فردا شهر نابود میشه، وای فردا تبدیل به این ایلیتیت فلان اینا میشیم یا نه، چون منو نگرفته بود اینجوری بودم که اوکی فعلا بریم و اونجوری که من میخوام لطفا بریم. نشد، تاسم ندارم، اوکی سیو اسکام، برمیگردم فقط لود دوباره، چون I can't take it. من یه ویدیو درست کردم، پیشنهاد میکنم اونو ببینید که مایندست منو سر این قضیه متوجه بشید در رابطه با سرچ کردن یا سرچ نکردن، به خصوص در رابطه با سوز لایک ها، و راجع به این صحبت میکنم که آقا این خیلی مایندست تاکسیکیه که بیاید به یه نفر بگید حتما فلان شکل بازی کن، اگر یک نفر تو یک مرحله قرار داره که این بازی رو تجربه نکنه یا تجربه کنه به شرط اینکه سرچ کنه، من ترجیح میدم تجربه کنه اگه واقعا توی اون لول قرار داره. بالرز گیت 3 خب برای من اونجوری بود و وقتی من از قبل همچین مایندستی رو داشتم و با این قضیه راحت بودم، خیلی اوکی بودم که اوکی باشه مثلا اینجا ماد میزنم پوشرامو 20 تا میکنم چون حالا اینجا سیو اسکام 20 بار دوباره لود میکنم عقب اونجوری که من میخوام پیش بره، چون مگرنه نمیتونم اتفاقا درگیر بشم. اواسط اکت 2 به بعد بازی جذاب شد، یعنی شروع کردن چیزها جذاب شدن و هی بیشتر میشد ازش لذت برد و همینه، یعنی دی همینه. اصلا باید شما بخواید اون دنیا رو اکسپلور کنید، اون کاراکترها رو اکسپلور کنید. اگر مثلا چه بدونم استورین اوریجین دارید میرید، مثلا بخواید کاراکتر خودتون رو بشناسید، منی که دارک ارج بودم خودم رو بشناسم، اینا این پیاف میکنه، فقط خیلی طول میکشه که به اون لحظه به خصوص برسه. اون لحظه های خاص خودش رو قطعا داشته. حالا دیگه بیشتر راجع به میشه بازی میشه صحبت کرد، به خاطر این بیشتر اینجا شرح دادم، بیشتر توضیح دادم. هنوز فرست ایمپرشنشو متنش اوکی نکردم، رکورد نکردم، ممکنه نذارم، نه اینکه کلا نذارم، فعلا نذارم، چون باید با خودم 2 تا 4 تا کنم. بالدرز گیت 3 و واکنش کامیونیتی خیلی با شعور نسبت به یک نظر یک نفری یا سلیقه یک نفری یا دیکتاتوری بودن، اینکه تو از این خوشت نیومده پس کسخلی. ببینم چند ساعت من باید صحبت کنم راجع به بالدرز گیت 3 و من واقعا اصلا 0 و 1، یا میتونم 10 دقیقه نیم ساعت راجعش صحبت کنم، مثلا بگیم 1 ساعت، اصلا بگو 2-3 ساعت حالت معمولی که همیشه صحبت میکنم، یا خیلی جدی من واسه میتونم راحت، خیلی واسم راحتی که 20 ساعت بخوام راجعش ویدیو بدم و تمام چیزای ریز و درشت رو اشاره کنم بهشون و با چیزای مختلف مقایسه کنم که به اون 20 ساعت برسه. بحثی نیست که من توانایی چی دارم یا چی ندارم، حرفم اینه اثری که خیلی کانتنت داره، پس مشخصا راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد. احتمالا من با این اپروچ برم جلو که خیلی جنرال آیدیا، یک تجربه کلی من این شکلی بوده، ولی اکثر موقع وقتی مثبت نیاز به توضیح نداری، وقتی منفیه باید همه چی رو توضیح بدی که قدم به قدم چرا از این خوشت نیومده، چرا فلان فلان فلان، برای همون یه ذره درگیرم باشه. ولی حالا ببینم بالدرز گیت 3 رو چیکار می‌کنم. فاینال فانتزی 16 بالدرز گیت 3 فاینال فانتزی 16 تمام نکردم. تجربه‌ای که من تو تابستون داشتم، چیز بعدی که میونه بهش اشاره کنم و دوست داشتم چیزی نیست جز گراویتی راش. صحبت خیلی زیاد و عجیب و غریبی راجع به گراویتی راش ندارم، فقط نکته اینه که یه تجربه خیلی جادویی و تایملسی بود که لذت بخش بود. فکر کنم مثل بازی دیگه میتونستم جا بدم و اینطور بودم که بین چی، مثلا بین کانکریت جینی یا یه سه چیز دیگه انتخاب کنم. اینطور بودم که نمیشه به گراویتی راش اشاره نکنم. اگه کنسول دستتونه، اصلا نمیدونم هر کاری چیکار دارید میکنید، گراویتی راش رو تجربه کنید. روی پلاس هست، حتی نیاز نیست بازی رو تهیه کنید، هرچند خب پلاس رو تهیه کنید دیگه. ولی منظورم اینه که اونقدر واسهتون هزینه بر نمیداره، مخصوصا با روش‌هایی که در ایران هست. حالا نمیدونم جای دیگه هم میشه هم شرکتای زد یا نه، ولی خب این بازی هم باز داشتم یه لحظه فکر می‌کردم به همون قضیه اسپایدرمن 2 شهرسال و یه شهر چطور میتونه جذاب باشه یا نه. این بازی به شکل‌های مختلفی شهر خودش رو جذاب میکنه، مثلا استفاده از میوزیک باشه تا چیزهای مختلف، ولی فوکس خیلی سنگین همه چی رو جاذبه است که تازه همونم یک سری جا اینطوری که این انگار معلومه یک بازی که یک سری جا محدود شده. هنوز نسخه 2 رو تجربه نکردم، اونو تجربه کنم بیشتر راجع بهشون صحبت میکنم. توی فرست ایمپرشن هم صحبت کردم، اونجا هم گفتم نسخه 2 رو تجربه کنم، اونجا میدونم که یه سری ایرادا رو بیشتر به تصویر بیارم یا بیشتر تعریف کنم، چون دوست ندارم چه ایراد چه تعریف فرقی نمیکنه، یه چیزی رو بگم که
وقتی یه تصویر کاملتری از اون چیز داشته باشم میگم کامل اشتباه میکردم و اصلا خیلی مخالفم با اون حرفی که زدم. منتها نکته همینه، چون من اینطوری هم که دارم فرست ایمپرشن رکورد میکنم اینجوریه که اوکی میگذریم ازش. حالا حرفی که زدم برداشت اولیه‌ای که چه همون تریلر رو دیدم، چه بازی رو تمام کردم، چه مثلا برداشت اولیه من در 3 ماه اول مثلا این بوده و چیز دیگه ای نمیمونه. این کل اثرایی بود که من دوست داشتم و این حرفا. سر اون چیزایی که من توی زمستون کنسل کردم نگاه کردم، چک کردم، دیدم که یک سری چیزا رو هنوز مطمئن نبودم کنسل کنم یا نه. یک سریاشو مطمئن بودم نوشتم، به همونو خیلی کوتاه اشاره میکنم چرا کنسل شده. اگه از بین اون چیزای دیگه‌ای که مونده بازم چیز دیگه‌ای کنسل شد، دلیلاشو تو ویدیو مختلف مجزا یا آشکار کردن‌های بعدی یا دیسکریپشن این ویدیو یا تو کامیونیتی یه جا شرح میدم. تنها چیزی که نیازه اگه فراموش کردم یا نگفتم یه یادآوریه و یه سری ویدیو هم همینطوری درست نکردم به جز چیزایی که دیدم و تجربه کردم بعد گفتم. الان مثلا میگم یه دونه ویدیو How Dune Impacted Armored Core 6 تو پرانتز نوشتم نیاز داشتم چون کتاب دون رو بخونم و نتونستم تهیه کنم گرونه و اینکه اگه مثلا اون کتابا رو نمیخونم شاید ویدیوم نزدیک میشد زیاد به حرف یک عزیز دیگه ای که اصلا باعث شد من این به ذهنم برسه. اینطوری بودم که آقا بی خیال فعلا ولش کن. ولی از اون چیزایی که مثلا از زمستون مونده تو ذهنم خیلی ویدیو هستا، یعنی بحثی نیست این یه دونه ویدیو تو ذهنم ایده این یه دونه رو دارم فقط این یه دونه رو باید درست کنم. من چنل دارم 20 زدم، از اون موقع دارم آیدیا می‌نویسم تا الان خیلیشون درست نکردم. صرفا دارم به چیزایی اشاره میکنم که ممکن از زمستون قولشون رو داده باشم گفته باشم این برابر ولی مثلا نکنه. اگه این کنسل بشه به خاطر اینه من ترجیح میدم کتاب دونو بخونم. قشنگ اینجا هم نوشتم یه میمی ترند شده بود چند تا رو صفحه میذارم واسم یه حالتی اینو پیدا کرده که آقا چیزای مرتبط یا چیزایی که اون اصلا مستقیم الهام گرفته یا مثلا میگه آقا تو باید راجع به نیوتن بدونی اولین کسی بوده که فلان چیز رو مطرح کرد یا رو مطرح کننده فلان چیز فیزیکی یا فلان مکتب فلسفی یا فلان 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 بوده. تو باید اینا رو بخونی تا درک بهتری از اون چیز داشته باشی یا بتونی اون اثر تجربه کردی سراغ تجربه مشابه بری تا چیزها رو برای خودت کانتکچوالایز کنی و که بگم اینو نوشته بودم که مثلا یکی از دلایلی که خیلی واسم موجه کرد که اوکی چرا این ویدیو که اینقدر الان مثلا مهمه که چطور کتاب دون یا کلا دون روی آرمور کور 6 تاثیر گذاشته و اینو چطور به هم مرتبطه یا من اینطور حس میکنم کلا کنسلش کنم. خیلی چیزایی که نوشتم ممکنه کنسل شه راجع بهشون صحبت نکنم خود دونه. بازم دوباره به خاطر همین میماره گذاشتم و اینا رو توضیح دادم. به خاطر اینکه اینطوری بودم بذار یه دور دیگه قرآن رو بخونم، یه دور دیگه مثلا برم سراغ هولی بایبل اینا رو بخونم و به خاطر اینکه با یک مسئله درگیرم که خیلی شدید قراره بره سمت دین و سیاست و اینکه تو از این فیلم خوشت بیاد یا نیاد انگار داری یک جای به خصوصی توی این پالیتیکال کامپس قرار میگیری، اینطوری بودم که شاید فعلا راجعش صحبت نکنم که اونقدر سطحی باش برخورد نکنم یا شاید همین کارو بکنم مثلا فرست ایمپرشن بدم میگم به عنوان یک اثر سینمایی بفرمایید این تجربه من بود این شکلی. ولی آره اون باورهای سیاسی مذهبیه رو کلی میشه راجعشون بحث کرد. حتی مثلا میگم یه بحثی که افتاد اون موقع میگفتن که آره چرا مسلمونا از هم چیزی خوششون اومده، این که اصلا داره میره دنیا رو ابین ببره، این که اصلا ویلن فلان بیساره و من اینطوری بودم خب درسته دقیقاً به خاطر اینکه میخواد چیکار کنه، میخواد انقلاب کنه دیگه، میخواد همه جا توی یک اوردر و نظمی باشه. پس اتفاقا خیلی درسته میگم چون چیزای ریز و درشت خیلی زیادی میشه صحبت کرد. اینطوری بودم که اوکی دون می پور تینگز فمینیزم ووک هر صحبتی راجع به سکس چیزای این شکلی واقعا کی حوصله‌شو داره. خود لانتیموسی که من یه سری جاها حالم ازش به هم میخوره، نه اینکه کارگردان خبره دستی نیست و سینمای جذابی نداره ولی یه سری جا اینجوری هم که فاکی اتکان تایتان چون یه مقدار خیلی ازش فاصله گرفته بودم و اینطوری بودم که نمیدونم اونقدر حس خوبی ندارم و راجع به چیزایی که دوست ندارم یا اونطور خوشم نمیاد نمیخوام اونطور صحبت کنم. هرچند چیزایی بود که دوست داشته باشم نسبت به اون فاینال چپتر فاینال سیزن انقدر تیکه کردم منم چیه. ولی خب یکیش هم تاکسی درایوره، نه به خاطر اینکه چیزه فیلم بدیه تاکسیک ماسکولینیتی و حوصله ندارم راجع به این چیزا صحبت کنم. این چیزایی که الان نوشتم شاید کنسل بشه و کنسل میکنم برای فعلا دارم کنسل میکنم. امکان نداره من سراغ اینا نرم، فقط دیگه
واسه خودم تایم نمیذارم که نظر روانی یا هر چیزی که هست اذیت کنم خودمو و شاید عملا فرست ایمپرشنشون رو کلا کنسل کنم، مگر نه یهو بیام با یه ویدیو 2-3 ساعته تمام اون چیزایی که من برداشت کردم و تجربه من از فایت کلاب و چیزهایی که میشه در برابرشون یا در کنارشون اثر رو مقایسه کرد یا راجبش صحبت کرد و یه سری چیزا رو برداشت کرد و فهمید این حرفا. تکنیک آن ریلایبل نریتور رو و وقتی راجب یه چیزی مثل فایت کلاب داریم صحبت میکنیم که همچین کامیکی مزخرفی داره اما در این حال فیلم خوبیه، همون خلاصش اینه. یه دونه اگه شما نکنم ریویو بود تو لتر باکس یا توییت خوندم که میگه فایت کلاب فیلمی بود که باعث شد از فیلم همونقدر که خوشم میاد از کامیکش بدم میاد. هم چیزی متاسفانه یادم رفته، ولی مثلا وقتی میخوای راجع به همچین چیزایی صحبت کنی خیلی باید اون کلیگویی رو بذاری کنار، فریم به فریم، دیالوگ به دیالوگ، بخش تکنیکال و ابجکتیو قضیه رو حتما بگی که آخرش طرف خیلی دیگه زور زد نظرش رو نخواست عوض کنه، میگه نظر و برداشت منه. بالاخره آدم برداشت خودش میتونه داشته باشه دیگه که خب باشه. الان مثلا هیونلی وسل رو مثلا گذاشتم، یک انیمیشن 2 دقیقه‌ایه ولی یک سری جاها وقتی راجع به یک سری چیزها به خصوص میخوام صحبت کنم انقدر طولانی میشه که یه روند فرسایشی به خودش میگیره و سخت میشه، خیلی بیشتر از فرست ایمپرشنه. اصلا کاری به این ندارم که نه اون بازخورد کافی رو چون من ندارم برای همین اون وقت رو نمیذارم. من آخه خیلی این ویدیو رو دارم میذارم که تخلیهش ذهنم، نمیخوام یه فشار بیشتری رو خودم بذارم، برای همین اینا فعلا ممکنه بیفتم. هزبین هتل میتونم خوبیاشو ببینم چیزی که همینجا نوشتم، ولی فندوم تا چیزی که روش دست گذاشته و یک سری چیزا رو به تصویر میکشه یا باعثش میشه یا نمیخوام راجبش صحبت کنم یا راجبش صحبت کنم، از اون چیزاییه که هاردکور میرم سراغش و اصلا نه قبول نمیکنم. خیلی رو مسئله جدی میشه دست گذاشت و با جوک و طنز و یک سری چیزا مثل این که خیلی راحت از زیر یک سری چیزا میشه قصه در رفت که همین الانم میبینید که دارم زوری میگم. واقعا نمیخوام بحثشون الان بکنم چون من ویدیو میدم میگم بابا مثلا من آنتی فن نیستم، ولی مثلا حقیقت قضیه اینه، یه سری مثلا سرتیتوری بهتون میدم خودتون چیز کنید سراغش برید، بعد بازم طرف اینطوریه که چرا نگفتی، مثلا چرا چیز نکردی، بعد من چقدر احمقم، چرا بحثشو اصلا اون 2 دقیقه رو بهش اشاره کردم که بحثش بخواد بیفته. و همین الان مثلا نگاه کنید این وایسایی که من هزبین هتل گرفتم، شاتای به خصوص مثلا واکنشم، حالا صحبت میکردیم چی بوده، هزبین هتل هنوز هزبین هتله، هنوز هزبین هتل، فاینال فانتزی ادونت چیلدرن و اثرهای مختلفی که مثلا اون وایسای مختلف و متنایی که داشتم مثلا گذاشتم که بدونم اوکی اینجا برداشت من این بوده، اینجا حقیقت قضیه اینه، اینجا کجا میتونه به سمت‌های اشتباهی بره با یه برداشت اشتباهی یا یک آدینسی که خب اون اصلا برای اون نیست و جلوی اون چیز قرار گرفتن موجب چه چیزهایی میشه و چیزهای خیلی زیادی که بررسی کردن همه اینا کنار هم واقعا میگم فرسایشیه. خود ویلن ساگا رو الان راجع بهش صحبت کردم، ویدیوش بیاد ببینید، یه بخشیش قشنگ فقط دارم سرتیت میگم، اینجوری هم که ماکاولیسم این مثلا چه بدونم استوئیزم، کامپشن فتیگ، مثلا یه کلمه مثلا قبیله گرایی خودش رو شهر میدون، نیازی بیشتر توضیح بدم، ولی اون طرف کلی مثال مختلف میشه زد. میگم کنار یا در برابر این اثر میشه مقایسه کرد این دوتا رو. تو میتونی بگی آقا این اثر هیچ اشاره و هیچ ربطی به قرآن نداره، ولی در نهایت من میتونم قرآن رو بخونم و در کنار اون این اثر رو مقایسه کنم. خب منظورم اینه که شدنی یک سری کارا رو کرد و من رو هر کدوم اون کلمه‌ها می‌خواستم سوار بشم میدم ویدیو داره مثلا نزدیک 5 ساعت میشه، اومدم سرتیتوری به اون کلمه‌ها اشاره کردم که بگم اوکی مخاطب من با شعوره و خودش درگیری مسائل میشه و خودش اون سرچ هایی که باید رو میکنه. مثلا فایت کلاب هم که دیگه آخرین چیزی که نوشتم و بهش اشاره کردم همینه. فایت کلاب اصلا هنوز مثلا تئوری هست، من صحبتاشو میشنم میخونم چون لذت بردم که آقا این آدمی که اصلا رندوم یک شات بیشتر نیست و میاد یهو محکم خوش میکوبونه با بازیگر رد میشه میره آخر اتوبوس میشینه، یعنی چی؟ فیلمی که خیلی جزئیات داره، خیلی اصلا راجع به چیزهای مختلفی میشه صحبت کرد، از شکلی که این مریضی رو پورتری میکنه تا اون دیدگاه سیاسی اجتماعی و چیزهای مختلف باشه، ماسکولینیتی باشه، راجع به یک چیزی مثلا مثل فایت کلاب نیازه که کانتکست بیشتری بدم. مثلا ویلن ساگا میگم ویدیوش بیاد من حس میکنم که مخاطب‌ها یا مخاطب‌های خود اون اثر اون کلمات رو بشنون دقیق میدونن من راجع به چی دارم صحبت میکنم و یا اگه ندونن میرن سرچ میکنن متوجه میشن، برداشت اشتباه یا یه جور دیگه نمیشه داشت. ولی مثلا فایت کلاب همینجوری الان بیان بگم تاکسیک ماسکولینیتی یا اینجوری
کجا ها و خیلی سخت میکنه قضیه رو. ولی همین چیز دیگه نمیمونه. این بود از آشغال ترین های تابستون. امیدوارم چیزی جا ننداخته باشم. امیدوارم که لذت برده باشید. برای شما چطور بود؟ فصل شلوغی بود نبود؟ راجع به اثرهای مختلف، راجع به صحبتایی که کردم، راجع به فرست ایمپرشن، راجع به پروسه هر چیزی، چه بدونم اون نتیجه‌ای که راضی کننده نیست یا هر چیه، با مثلا کامنت بذارید، پیشنهادی داشتید بگید. شاید بعضیاشو کلا عمل نکنم، خب به خاطر اینکه من دارم یه تیک دیگه روش دارم و شاید شما متوجه نشدید، ولی حداقل شرح میدم اون پروسه ذهنیمو و میگم که به خاطر این دارم این کارو میکنم، یا انجام میدم ولی یه مقدار دیر انجام میدم، ولی ایگنور نمیکنم چیزی. همین، چیز دیگه نمیمونه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و این حرفا. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.